بچه‌ها سلام، به یک دیگه از ولاگ‌های من خوش اومدین. امروز میخوام یه سالاد اولویه با رسیپی سیکرت بهتون یاد بدم که اگه برای هر کی درست کنید عاشق سالاد اولویه‌تون میشه. یعنی دیگه ولکنتون نیست، هر دفعه ببینیم میگه تو رو خدا برای من سالاد اولویه درست کن. امروز خونه خواهر شوهرم هستم توی لندن که یه گاردن خیلی خوشگل و بزرگ دارن و چون هوا امروز خیلی آفتابی بود من از قبل پلن کردم که این سالاد اولویه رو توی گاردن براتون درست کنم. تا من وسایلش رو آماده کردم که بیام تو گاردن درست کنم هوا رو ببینید. بله، هوا ابر شد. برای همینه که میگن توی لندن اگر درجه حرارت به 30 هم برسه همه جا پر آفتاب باشه، حتما باید یه کت همیشه تو کیفت باشه برای که به هوای لندن نمیشه اطمینان کرد. قبل از اینکه سالاد اولویه رو براتون درست کنم دوست دارم این گاردن قشنگ رو بهتون یه کوچولو نشون بدم. بیاین بریم. بچه چقدر گاردنش خوشگله و الانم که تابستونه واقعا آدم کیف میکنه، هم از هوا هم از این همه سبزی و گل بلبل. خب بریم که سالاد اولویه رو بهتون نشون بدم چجوری درست کنید. من این سالاد اولویه رو همیشه برای خانواده خواهر شوهرم که میام اینجا درست میکنم و واقعا عاشقشن. خب بچه ها مواد رو بهتون نشون میدم. همینجور که میبینید من اینجا مرغ دارم که خوردش کردم، سیب زمینی، تخم مرغ، خیارشور، نخود فرنگی، ماست، نمک و سس مایونز که بهتون نشون میدم استپ به استپ که داریم درست میکنیم چرا و چجوری باید و چه کار بکنیم. خب بچه ها ما با سیب زمینی ها شروع میکنیم. سیب زمینی ها رو من رنده میکنم با چاقو خورد نمی کنم، ریز خورد نمی کنم. اینجوری خیلی سالاد اولویه اما شکیل تر و خوشمزه تر میشه. بریم که با رنده درشت سیب زمینیامون رو رنده کنیم. خب بچه ها ببینید سیب زمینی ها رو من همه رو به این شکل رنده کردم. بعد از سیب زمینی ها نوبت تخم مرغامون هستش که به همین شکل رنده میکنیم. یکی از رازهای خوشمزه شدن سالاد اولویه اینه که شما نسبتا به همون مقدار که سیب زمینی استفاده میکنید توی سالاد اولویه‌تون به همون مقدار هم تخم مرغ استفاده بکنید. چون که مثلا من خیلی ها رو دیدم میان یه من سیب زمینی استفاده میکنن بعد یه ذره فقط تخم مرغ، ولی به نظر من بابت هر یه سیب زمینی یه تخم مرغ و یا بابت یه سیب زمینی بزرگ 2 تا تخم مرغ حتما توی سالاد اولویه‌تون استفاده بکنید. خب تخم مرغ رو ما رنده میکنیم با رنده درشت. چیزی که میخواستم بهتون بگم بچه ها این که من دارم این سالاد اولویه رو برای تعداد زیاد درست میکنم، یعنی مقدار موادم خیلی زیادتر هستش، ولی مقدار مواد اولیه رو توی قسمت توضیحات ویدیو زیر ویدیو رو اگر باز بکنید توضیحات ویدیو میبینید که همین مقدار رو برای 4 نفر نوشتم که چقدر باید مواد استفاده بکنید که میتونید درست بکنید به راحتی. خب بچه ها ببینید من تخم مرغ رو به همون شکل رنده کردم. خب بچه ها الان تایم برای اضافه کردن مرغ هستش. من از سینه مرغ استفاده کردم و یه چیزی که راجع به مرغ سالاد اولویه میخوام بهتون بگم این که بهترین مدل خرد کردن مرغ سالاد اولویه اینه که شما یه سینه مرغ مثلا
سه تیکش بکنید، بپزیدش کاملا و به جای اینکه با چاقو خورد کنید، من چون خونه خواهر شوهرم هستم با چاقو خورد کردم، وگرنه معمولا من کاری که میکنم این که توی کاسه گود میندازم و با همزن برقی تیکه های مرغ پخته شده رو میزنم، انگار که مایه کیک مثلا داری میزنین یا تخم مرغ داری میزنین. آنچنان قشنگ ریش ریش میکنه مرغتون و پرفکت میکنه که حد نداره. یعنی برای انواع ساندویجا و برای سالاد الویه یا هر چیزی که بخواید مرغ ریش شده استفاده کنید یا برای سوپ مرغ، اگر این کارو بکنید پرفکت میشه رسیپیتون، واقعا شکیل و خوشمزه میشه. خب من مرغم همونطور که میبینید اضافه کردم، به تب خیارشور. در رابطه با خیارشور چیزی که بگم این که حتما از خیارشور ایرانی استفاده کنید اگر خارج از کشور هستید، چون خیارشورهای دیگه شکر میزنن بهش و اون تردی خیارشور ایرانی رو نداره و یه ذره شیرین مانند میشه که اصلا من دوست ندارم و برای سالاد الویه اصلا مناسب نیست. دوم این که بچه‌ها خیارشور رو یک کم بیشتر برای سالاد الویه‌تون اضافه کنید اگر از خیارشور بعدتون نمیاد، چون فوق‌العاده خوشمزه تر و ترتر و بهتر میکنه سالاد الویه رو. این هم یه راز دیگه بود. و اگر دوست دارید نخود فرنگی بریزید میتونید اضافه کنید یا میتونید اضافه نکنید، کاملا سلیقه‌ایه، ولی من اضافه میکنم چون خیلی دوست دارم. خب الان به همین راحتی موادمون اضافه شد. کاری که باید بکنیم نمک بزنیم و برای اضافه کردن سس چند تا نکته رو بهتون بگم دوستان. ببینید من از سس مایونز مارک هاینز دارم استفاده میکنم. اگر این سس مایونز در دسترستون هستش حتما از این مارک استفاده کنید و واقعا باورتون نمیشه مزه سالاد الویه‌تون رو از این لول به این لول میبره، انقدر که این مایونز خوشمزه است و سالاد الویه‌تون رو خوشمزه میکنه. و یه مطلب مهم این که هیچ وقت سس مایونزتون رو فقط خالی به سالاد الویه اضافه نکنید. همیشه هر چقدر که سس سالاد الویه میخواین سس مایونز به سالاد الویه‌تون اضافه کنید، 2 قاشق ماست، بله ماست، توی کاسه با مقداری از سس مایونز بزنید، مخلوط کنید و اضافه کنید و مابقیش رو هر چقدر که نیازه سس مایونز اضافه بکنید. فوق‌العاده مزهش لایت و خوشمزه میشه، اصلا دلو نمیزنه و از مال بیرونم عالی تر میشه. اینو حتما امتحان کنید. اگر هم که دیگه دوست دارید ادویه‌های دیگه اضافه کنید، مثلا بعضیا دوست دارن زردچوبه بزنن، بعضیا دوست دارن پودر فلفل سیاه بزنن، بعضیا ادویه‌های دیگه دوست دارن بزنن، یا بعضیا دوست دارن روغن زیتون اضافه کنن یا آب لیمو اضافه کنن. شما میتونید اینا رو بر حسب سلیقه اضافه کنید، ولی اوریجینالش که ما داریم انجام میدیم فقط نمک، سالاد الویه به همراه مقداری ماست هستش. خب بچه‌ها من مقداری ماست اضافه میکنم. این ماستی که من دارم الان اضافه میکنم ماست یونانیه، ولی اصلا اینجوری نیست که حتما باید ماست یونانی باشه. هر ماست معمولی شیرینی رو شما میتونید اضافه بکنید. من الان اینو داشتم و دارم اینو اضافه میکنم. 2 قاشق ماست اضافه کنید. من از قاشق بزرگ استفاده میکنم چون مقدار خیلی زیاد دارم درست میکنم، ولی شما از همون قاشق معمولی استفاده کنید اگه برای خودتون 3-4 نفر درست میکنید. و مقداری از سس مایونزتون رو داخل این ماست بریزید و قاطی کنید. حالا من درش رو باز میکنم که چون پورشن زیاد استفاده میکنم. اینو کاملا بزنید تا یک دست بشه. قبل از اینکه سسمون رو با ماست اضافه بکنیم نمک میزنیم. بچه آخر سرم میتونید نمکش رو چک کنید، اگه کم بود اضافه کنید، یهویی زیاد اضافه نکنید که دیگه نشه کاریش کرد. خب این مخلوط ماست و مایونزمون رو اضافه میکنیم. یک کمکی مخلوط کنید و مابقیش رو بچه سس مایونز بزنید. بچه ها این تقریبا انگار که تموم شده مثلا، ولی باور کنید من وقتی که اینو میبرم داخلش یک عالمه دیگه هست و من میخوام الان کامل از این سس استفاده کنم و نمیخوام حیف بشه، برای همین اینو الان میخوام با چاقو ببرم و داخلش رو کاملا تمیز کنم. بچه ها حتما از چاقوی اره‌ای استفاده کنید برای این کار. میبینید چقدر توش سس هستش هنوز. حالا همه اینا رو راحت با لیستک خالی میکنیم.
بچه سالادولبیه‌مون کاملا آماده شده. الان وقتشه که به ظرف سروینگ منتقل کنیم. اگه میخوایم دیزاینش کنیم دیزاین کنیم. حتما سعی بکنید که روی سالادولبیه رو یه لایه سس مایونز کاور بکنید، بکشید و بعد درش رو بذارید توی یخچال یه مدت بمونه تا کاملا خنک بشه و خیلی سالادولبیه خوشمزه تر میشه. همیشه سالادولبیه از اون جزو از اون غذاهاست که توی یخچال اگه یه روز بمونه فرداش خیلی خوشمزه تر میشه. من اینو میخوام به ظرف سروینگ منتقل کنم. قبلش میخوام یه امتحان بکنم ببینم که مزه‌اش چجوری شده. اگه نمکش کم و زیاده، یعنی اگه کمه بریزم، اگه زیاده که کاریش نمیشه کرد. خوبه، خیلی عالی شده بچه ها. حتما این مدلی درست کنید، عاشقش میشید. حالا من اینو میذارم کاملا خنک بشه، بعدش میدم که خانواده همسرم امتحان کنن ببینم عکس العملشون چیه. Arusa, how did you feel about the saladolbia I made? Did you like it? I loved it. I think it was the best saladolbia I've had. Okay. Better than the restaurants I've been to. Okay. It was so fresh and creamy and delicious. Okay, thank you so much. Shawazbai, as a non-Persian person, how did you feel about the saladolbia? Oh, I must say it was delicious, actually awesome. I loved it, in fact. When I go to Persian restaurant, always as a starter, I take saladolbia, but this was out of the world. I really enjoyed it, and I'm not really joking. Thank you so much. Azam, how did you like the saladolbia as a non-Persian person? It was really good, really tasty, thoroughly enjoyed it. Much better than where I've eaten anywhere else. Oh, really? Thank you so much. Welcome. Okay, Ruby, how did you like my saladolbia? I loved it. I really loved it. It was so fresh and a real McCoy. The one we get in this restaurant is not as good as yours. Okay. Definitely. Thank you Loved so it. much. You're so kind. I love you. دیدید بچه ها چقدر از سالادولبیه من خوششون اومده بود با اینکه ایرانی هم نبودن. حتما این رسیپی رو درست کنید، دست کم نگیرید تا همه عاشقتون بشن. باورتون میشه بچه ها همین الان که من کارم تموم شد ریز ریز بارون داره میاد. چه به موقع. امیدوارم که خوشتون اومده باشه، لذت برده باشین. تا برنامه‌های دیگه مواظب خودتون باشین.